اصلیت هم چلندریه ولی تو چالوس مشار بزرگ شد. باریکلا. باریکلا. هم شهریم پس. مگه شمالی؟ من اهوازی هم دیگه. تو آیسان اهوازی چی با تو پایینی ما. این نقشه رو کش کنیم میافتیم رو هم. آره امین جا میخوام بیام یه 20 روز یه ماه حالا نگو به رفیقمون احتمالاً شاید 2 ماه دیگه بخوام بیام هلند. بعد نگم بعد تو فکر کن الان تو لایو ما هم نباشه. نداره که میگه دارم بعضی ما میگه ندارم. نه با پیج بعضی ها میاد. اون دیگه چیه اونجا بابا اصلا اون که اصلا اف بی آی بابا اصلا. امین آمار تمام دنیا رو به ساعت داره دیگه. یعنی چیکار کنم دیگه کار آقا این خیلی بی زحمت زغالو بذار دمت قلیونی والا انقدر کشیدم پاره کردم. امین من وقتی اومدم آلمان با حاطف رفیق یو اف سی آره خب همه با هم یه چند روز اونجا با هم حال بکنیم. اگه 2 ماه دیگه بره فکر کنم مسابقهش برسیم. مسابقه چی ما میخوایم نشی کنیم حال بکنیم بزن کی میخواد بابا بره. یارو با تو نشه کنه مردی. نه من نشه نه امین جان من مسابقه نمیتونم برم هم دیگه دلم نمیدونه هم دیگه رو بزنن اصلا. نه نمیزنن مردی. یه قطار تراقو هم داره رد میشه اینجا. برگردون ببینم عجب جاییه برادر. میبینیش نگه دار تو رو قرآن داره. پشت تو هم هست دیگه سوار قایق شو بیا. آقا اینجا تو حالا اونجایی که همیشه تو ویدیو میذاری بعد من فکر کردم قلیونیه کی برات اونجا زغال میذاره کارگر هست اونجا. کارگرن دیگه بچه‌ش دفترن کار میکنن. شیر پسر مردی داداش یه لیوان بیا داداش. امین خیلی با اون کاری ندارم هر کی شغلی داره دیگه. من خوشم میاد تو شغل تو شغل خودت واقعا دردسرساز هستی. یعنی من خیلی خوشحالم که با هم دوستیم امین جان. خیلی خوشحالم این بله پایدار بمونه امین جان. چه خبراتی گوزه هوا خوبه؟ آره اومدم اینجا لایو بذارم حاج آرشینا تو نشستم برم یه صبحونه بخوریم تخم‌مرغ درست. چی زدی امروز چی زدی؟ نشه پشی نه امروز گل داداش دیگه امروز گل. یه جواب بزنم به ما بدید دیشب داداش 1.5 گرم ماشروم اعلا زدم. اعلا چی؟ 1.5 گرم ماشروم اعلا زدم. حاج آرش یه لحظه دیدم مثل یه عقابیه که لباس تیمساری تنشه. جنس خوب ساقیت حلال خور بود. ساقی حلال شبیه پسرعمه منی امین. کدومشون؟ اسمش حمیده اونم آمریکاست. بچه خوبیه آدم درس خونده. دست شما در آب بفهم آب سلامت نوش جان بره جایی که غم نباشه. ما فقط آب میخوایم بخور بچه زحمت میگم امین ورزش هم میکنی یا نه؟ شطرنج با مانه آیسان نه من گلف بازی میکنم. تو فامیل ترامپی باز. نه گلف ببین خوبه دیگه جان خیلی افتخار دادی با هم اومدی صحبت کردیم انرژی خفن. من یکم خودت راجع به خودت بگو. ببین دایرکت منو پاره کردن این چیکاره. بذار برسم همین به اون جایی که میخوام برسم حتما میگم. تو مسیرم داداش الان تو مسیرم هنوز نرسیدی به اون نقطه. نه تو مسیرم ولی به زودی کمتر از 6-7 ماه دیگه اونجام. اصلا به خودت بعدم میگم که اصلا یه لایو میذاریم تو میگی من قشنگ با حالا من این نکات بگم آیسان یکی از بیزینس‌من‌های موفق امریکاست و بگم حالا یه تیکه‌شو نگم یه ذره اوکی آره و اینکه خلاص یه 150 تا کامیون دارن بچه‌هامون. خدا رو شکر که توی کامیون هم لوازم خانگی فقط رفت آمد میشه آقایون. الان کامیون زدی پس اون کامیونا اون بود توی پرتغالا رو سوراخ کرده بودن اون زیر. آره و دیگه آیسان جان متخصص در و پنجره هستن. لایو قطع کردی 5 دقیقه دیگه بچه‌ها آیسان اینا لایو نده. حالا حاجی که 6 ماه حبس گرفته. آره داداش بچه‌ها یه 6 ماه حبس بدون ملاقات با 6 گیگ زامن
لازم. امین بفرما داداش صبحونه من میخوام برم صبحونه برو آقا درست داداش، کنم. برو بزن. دمت گرم داداش، افتخار دادی اومدی داداش. قربونت برم.